دوستان عزیزم سلام. یکی از چالش‌های پنهان تو روابط صمیمی اینه که وقتی به کسی نزدیک میشیم مرز بین من و ما شروع به کمرنگ شدن میکنه و اگه تمایز یافتگی کافی نداشته باشیم به تدریج خودمون رو تو رابطه گم میکنیم. تمایز یافتگی یعنی بتونیم به کسی نزدیک بشیم بدون وابستگی، بتونیم احساسات و افکار خودمون رو داشته باشیم حتی وقتی طرف مقابل نظرش متفاوته یا ناراضیه، بتونیم هم صمیمی باشیم هم خودمون. وقتی تمایز یافتگی پایینه این اتفاقها میفته، از تعارض فرار میکنیم یا با کنترل و انتقاد واکنش نشون میدیم و گاهی برای حفظ رابطه مرزهای درونیمون رو زیر پا میذاریم. اما مرز سالم یعنی شناخت خودمون که شامل احساسات، نیازها و ارزش‌هامونه. جرأت بیان خواسته‌ها با احترام، پذیرفتن تفاوت و مستقل موندن حتی تو صمیمیت، نپذیرفتن نقش‌هایی که تو رو از خودت دور می‌کنن. تمایز یافتگی نقطه تعادل بین اتصال و استقلاله، جایی که نه سرد میشی نه در هم میریزی، بلکه با تمام حضور رابطه میسازی بدون اینکه خودت رو جا بگذاری.